از حسن صباح به عنوان اعجوبه قرن پنجم هجری یاد می‌کنه. مردی مرموز و شگفت‌انگیز که شهرت نامش نه تنها فقط ایران بلکه آوازه این فرد در مرزها و کشورهای شرقی و غربی پیچیده شده بود. اروپایی‌ها وقتی اسم حسن صباح رو میشنیدن چیزی به جز قتل و کشتار و ترور به ذهنشون خطور نمی‌کرد. از حسن صباح به عنوان سردسته تروریست‌ها، آدمکش‌ها و فدایان جان بر کف یاد می‌کنه. زندگی حسن با فرقه اسماعیلی عجین شده و اینطور که از شواهد مشخصه حسن به این شاخه از مذهب شیعه تعصب عجیب و انعطاف ناپذیری داشته. حسن رهبر و بنیانگذار اسماعیلیه نظاری در قرن 12 و 13 ملقب به حشاشین است. در کتب تاریخی زادگاه حسن صباح رو شهر شیمینشین قم عنوان کردن. این واژه شهر شیمینشین رو یه گوشه ذهنتون داشته باشین که قراره راجعش توضیح مفصل بدیم. حسن صباح همینطور که گفته شد بنیانگذار فرقه اسماعیلیه نظاری بوده. حالا فرقه اسماعیلیه چیه؟ فرقه اسماعیلیه با تأسیس دولت فاطمی شروع شد و این فرقه‌ای بودش که ایرانی، یهود، مسیحیت رو به طور کلی همه ادیان و مکاتب رو زیر یک پرچم جمع کرده بود و اینم باید گفتش که این شاخه از مذهب شیعه معتقدن بعد از وفات امام جعفر صادق امامت رو به فرزندش یعنی اسماعیل واگذار کرده، ولی اسماعیل تو زمان حیات پدرش درگذشت و پدرش امامت رو به موسی کاظم منتقل کرده. اغلب اطرافیان حسن صباح اون رو تو دوران کودکی و نوجوانیش یه آدم ناآروم و پر جنب و جوش توصیف می‌کردن و تو 17 سالگی به منظور علم و دانش از قم به ری رفت. اون زمان بیشتر مردم اهل تسنن بودن و انگیزه حسن در وهله اول کسب مدارج علمی و در وهله دوم گرفتن شغلی در دیوان شهر ری بود. بریم پیش خود حسن صباح که بیشتر راجع به اون زمان برامون توضیح بده. من از زمان کودکی وقتی 7 سالم بود به یه سری علوم تسلط نسبی داشتم و از همون موقع میخواستم یه عالم متدین باشم و تا 17 سالگی جویای علم و این اعتقاد رو داشتم که هیچ وقت حق رو خارج از اسلام نباید جستجو کنم و مذهب اسماعیلیان فلسفه است و حاکم مصر اهل فلسفه است. حسن پیش استادان و عالمان و دانشمندان اون عصر نشست و برخاست میکرد. یکی از چهره‌های سرشناس که توی سرنوشت حسن صباح نقش مهم و موثری داشت عبدالملک عطاش. عطاش یه چهره سرشناس و معروف بود که توی عراق زندگی میکرد، ولی بعدها به ری اومد و اونجا با حسن صباح آشنا شد. طبق نوشته‌های مورخین عطاش یکی از اولین پیشوایان جنبش نظاری توی عراق. عطاش از جهت روی و خلقی خیلی به حسن شبیه بود و به خاطر همین شباهت‌ها حسن صباح رو به عنوان نماینده خودش انتخاب کرد. ببینیم که خود صباح در مورد عبدالملک عطاش چی میگه. من و عطاش خیلی از چیزامون شبیه به هم و به خاطر همین از من خوششون و من رو نماینده خودش انتخاب کرد و یادمه بعد از اون رفتیم اصفهان و 2 نفری سرگرم تبلیغ اهدافمون شد و از این راه پیروان معتقدم پیدا کرد و بعدش با مشورت گرفتن و پیشنهاد عطاش برای پیشرفت و یه سری مسائل برم مصر پیش مستحصر که اون موقع خلیفه فاطمی. صباح توی مصر از طرف مستنصر مأمور شدش که فرقه اسماعیلی نظاری رو توی ایران و سرزمین‌های اطراف بخواد تبلیغ کنه. ببینیم که خود حسن صباح در این رابطه چی میگه. تنها انگیزم فقط دیدن مستحضر و پیشنهاد عطاش نبود. راستشو بخواید مسئله قدرت سلجوقیان و اهل سنت که داشتن تو ایران تاخت و تاز میکردن از جمله اهدافم بود. من همیشه سعی میکردم تا از نفوذ و قدرت گرفتن سلجوقیان تو ایران جلوگیری کنم. حسن 18 ماه توی قاهره زندگی کرد که با کلی اتفاق همراه. اون حتی ممکن بود توسط سپهسالار مستنصر که به شدت قدرت داشت کشته بشه. علاوه بر این دولت عباسیان هم وقتی فهمیدن صباح وارد مصر شده نیروهای مخفی به مصر فرستادن تا حسن صباح رو دستگیر کنن و بکشنش. ولی حسن باهوشتر از این حرفا بود که بخواد دم به تله بده و گیر بیفته. بذارید خودش در این رابطه بهتون توضیح بده. بعد از 18 ماه زندگی تو مصر متوجه شدم مستنصر خیلی ناتوانتر از این حرفاست تا بتونه بهم کمک کنه و عملا کاری ازش ساخته نیست. به خاطر همین موضوع به فکر این افتادم چرا یه نهضت جدیدی تو ایران با کمک پیروان اسماعیلی به وجود نیارم و دیگه تصمیم گرفتم خودم شخصا مقابل دولت سلجوقیان و عباسی قرار بگیرم.
حسن صباح به هر زحمتی که شد تونست از مصر فرار کنه و به سوریه بره و از همونجا کار تبلیغات نهضت جدیدش رو شروع کرد و بعدم به شهر حلب رفت و اونجا خودش رو به بغداد رسوند و یه مدتی توی بغداد موند و بعدش تصمیم گرفت که از اونجا به اصفهان برگرده و خودش رو به رفیق دوست صمیمیش یعنی عطاش برسونه. اون موقع اصفهان پایتخت سلجوقیان بود. شاید با تعریفای اول ویدیو فکر کنید که حسن صباح شمشیر به دستش گرفت و هر کی جلوش قرار میگرفت و به بدترین حالت و شکل ممکنه میکشت، ولی نوع مبارزه حسن صباح اینطوری نبود. اون با آغاز سلطنت ملکشاه سلجوقی که فردی مقتدر بود با خدمات زیاد و چشمگیر خودش رو وارد سیستم حکومتی سلجوقیان کرد و خدمات دیوانی انجام میداد. خود ملکشاه هم وقتی این همه تلاش و استعداد حسن صباح رو دید مشتاق شد و بهش فرصت داد تا به حکومت خدمت کنه. حسن صباح علیرغم نفرت و دشمنی که به سلجوقیان داشت اشتیاق داشت که با نفوذ به سیستم حکومتی از درون این حکومت رو متلاشی کنه. توی اون زمان حسن صباح یه آدم 40 ساله و با تجربه بود. بعد از ورود حسن به خدمات دیوانی خواجه نظام الملک با حسن صباح به مشکل خورد، چون میدونستش که با چه هدفی وارد این سیستم شده. مثل اینکه توی سری از منابع گفتن که حسن صباح و خواجه نظام الملک توی دوران مدرسه با همدیگه رفاقت داشتن و اون زمان با همدیگه قول داده بودن که اگه یک کدومشون به مشکل خورد طرف دیگه بدون قید و شرط به اون یکی کمک کنه، حتی اگر بحث جونشون در میون بود. حسن به قدرت گرفتن توی سیستم سلجوقی دشمنیش با نظام الملک رو علنی کرد که از اون طرف هم جنگ بین اون دوتا بالا گرفت و خواجه نظام الملک چون احساس کرد که مقامش در خطرته یه توطئه حسن رو از کار برکنار کرد و دید ملکشاه نسبت بهش عوض شد و دستور داد که حسن صباح رو مجازات کنن. ولی حسن به سرعت از اصفهان فرار کرد و به ری برگشت. حسن به فکر انتقام گرفتن بود. خود خواجه نظام الملک هم میدونست که قرار حسن صباح به سراغش بیاد و شناختی که از رفیق قدیمیش داشت از انتقام حسن صباح میترسید، چون میدونستش که فدایان هواخواه زیادی داره و به خاطر همین موضوع دستور داد که حسن صباح رو سریعا پیداش کنن و دستگیرش کنن. ولی خیلی دیر بود، چون حسن صباح خیلی وقت بود که فرار کرده بود. حسن توی همین اوضاع محصور منطقه استراتژیک قلعه علمود شده بود. اونجا رو به عنوان پناهگاه امن واسه خودش میدید و بذارید این قسمت از زبان خودش بشنوید. بعد اینکه تصمیم گرفتم هر جور که شده این قلعه رو به دست بیارم، بازم با روش متفاوت دست به کار شدم. قبلش افراد قابل اعتمادم رو وارد قلعه کردم که اونجا مشغول دعوت مردم به مذهب اسماعیلیه بشن و بعد از مدتی خودم به صورت مخفیانه وارد قلعه شدم و با اسم جعلی دهخدا به کودکان قلعه درس می‌دادم و اونا رو با مذهب اسماعیلیه آشنا می‌کردم و در نهایت بعد مدتی هویت اصلی خودم رو فاش کردم و راحت قلعه رو بدون خون و خونریزی تصرف کردم. صباح بعد از تسخیر قلعه به تجهیزش از لحاظ دفاعی پرداخت، به طوری که این قلعه میتونست در برابر محاصره‌های طولانی مدت دوام بیاره. بعد از تجهیز کردن قلعه علمود، حسن صباح نفوذ خودش رو توی نواحی مجاور دیلم گسترش داد و مردم بیشتری به مذهب اسماعیلیه رو آوردن. حسن صباح توی علمود کتابخونه مهم و کاملی درست کرد تا زمان حمله مغول و تخریب کامل قلعه علمود به جا. صباح بعد از یه مدتی یکی از یارای خودش رو به جنوب شرقی خراسان یعنی قوهستان فرستاد تا بتونه توی اون قسمت شرایط رو برای جنبش خودش فراهم کنه. مردم اونجا قیام کردن و چند تا شهر مثل قائن و طبس رو گرفتن و به این ترتیب قوهستان دومین شهر تحت سیطره اسماعیلیان شد. طی همین دوران بودش که حسن صباح به تربیت جوانان فدایی مشغول بود و این قسمت رو خود حسن صباح بهتون تعریف کنه بهتره. من جوانای زیادی تربیت کردم. ترور و آدمکشی وظیفه این جوانا بود. هر وقت اراده می‌کردم این جوانا جون خودشون رو به خطر مینداختن. بذارید بیشتر راجبشون توضیح بدم. این افراد لباس مخصوص میپوشیدن، موهاشون رو بلند میکردن و از تشکیل خانواده محروم بودن و چند تا زبونم یاد میگرفتن تا هر جا که میرن بتونن با زبون و لهجه همون کشور بدون اینکه کسی شک کنه صحبت کنه و عملیاتشون رو انجام بدن. اسم این گروه فدایان حشاشی بود. یادتونه اول ویدیو گفتم که زادگاه حسن صباح شهر شیمی نشین قم بود. حسن صباح به همین واسطه شیمی رو کاملا یاد گرفته بود
و کلمه حشاش توی اون زمان به معنی عطار بود و حسن صبا از گیاهات توی تولید سم و درمان استفاده میکرد که این علم به پیروانش هم منتقل کرد و اسم حشاشیون از اون موقع روی این گروه موند. پس این باور غلطی که میگن حسن صبا به کمک مواد مخدر حشیش جوونا رو نشه میکرده، اونا رو به بهشت فرضی که براشون ساخته بوده میبرده، یه جورایی منتفیه. بعد از قدرت گرفتن حسن صبا، ملکشاه به صلاح الدین نظام الملک به رودبار و کوهستان لشکرکشی کرد. اما این عملیات با مرگ ملکشاه و ترور خواجه نظام الملک توی همون سال نافرجام بود. البته باید بگم که اون زمان ملکشاه به خاطر محبوبیت بیش از حد خواجه نظام الملک ترسیده بود و با همدیگه مشکل خورده بودن. با این اتفاق و رقابت پسرای ملکشاه برای جانشینی، حسن فرصت مناسبی برای تحکیم و گسترش قلمروش پیدا کرده بود. اسماعیلیا قلعه گردکوه و قلعه‌های دیگه‌ای رو در اطراف دامغان و قسمت شرقی کوه البرز و چند تا قلعه دیگر رو توی ناحیه منطقه مرزی بین خوزستان و فارس رو تصاحب کرده بودن. حسن صبا از همون موقع میدونستش که بعد از ملکشاه بقیه جانشیناش دیگه قدرت لازم برای مقابله کردن باشون ندارن و مجبور نیست سپاه بزرگ تشکیل بده. قدرت سیاسی و نظامی سلجوقیان بعد مرگ ملکشاه عمدتاً بین آدمای با نفوذ حکومت سلجوقی تقسیم شد و هر کدوم از اونم توی یه ناحیه‌ای رو در اختیار داشتن. در نهایت هم حسن صبا با در نظر گرفتن این موضوع تصمیم گرفت که تا ناحیه به ناحیه از طریق قلعه‌های نفوذناپذیر به سلجوقیان غلبه کنه. توی دوران سلطنت برکیارق، اسماعیلیه ایران همینطور داشت گسترش پیدا می‌کرد، به طوری که تا نزدیکی اصفهان هم پیش رفتن و همین اتفاق باعث شدش که اوضاع برای سلجوقیان خطرناکتر از همیشه بشه. برکیارق از غرب ایران و سلطان سنجر از شرق کشور از قدرت اسماعیلیه و حسن صبا به شدت ترسیده بودند و به خاطر همین جریان دو تا جناح با یکدیگر متحد شدند که هر کدومشون توی قلمرویی که داشتن به نحوی موثرتر با حسن صبا و پیروانش مقابله کنند. ولی تا مرگ برکیارق، حسن صبا تونسته بود فعالیت‌های خودش رو با فرستادن مبلغان دینی تا شام گسترش بده. بعد مرگ برکیارق، سلطان محمد ابن ملکشاه سلجوقی جانشین شد و تونست قاطعانه تر مقابل اسماعیلی قرار بگیره. اون چند بار لشکرهای بزرگی رو تشکیل داد و به علموت فرستاد و شخصا خودش با سپاهی که تشکیل داده بود قلعه شاه دز رو محاصره کرد و در نهایت هم تونست اونجا رو از اسماعیلیه بگیره و نذاشت که حسن صبا به منطقه اصفهان بیشتر از این نفوذ پیدا کنه. طبق گفته مورخین گفته میشه که حسن صبا بیشتر از 30 سال توی علموت مونده بود و هیچ وقت از قلعه بیرون نیومد. تو قلعه یه اتاق کوچیک داشت و همیشه وقتش رو با مطالعه کتاب‌ها و انشاهای تعالیم دعوت اسماعیلیه نظاری و اداره امور دولت اسماعیلی پر می‌کرد. به گفته مورخین بهترین خصلت حسن صبا این بودش که قانون و دستورات شریعت براش به شدت مهم بود و با دوست و دشمن به صورت یکسان سختگیری می‌کرد. حسن صبا دو تا پسر داشت که با هر دو تاشون به مشکل خورد. یکی از پسراشو به جرم نوشیدن شراب و یکی دیگر رو به عنوان اتهام قتل حسین قائنی، یکی از پیروان خوشنام اسماعیلیه که بعدا معلوم شد بیگناه بوده، مجازات کرد. در نهایت حسن صبا به بیماری سختی دچار شد و تصمیم گرفت کیا پدر بزرگ امید رو از لمر به علموت دعوت کنه و این فرد رو به عنوان جانشینش انتخاب کنه. نهایتا حسن صبا به خاطر بیماری توی 6 ربیع الثانی توی سال 518 قمری از دنیا رفت. بعد از فوتش حسن رو تو همون نزدیکی قلعه علموت به خاک سپردن. مقبره‌ای که کیا بزرگ امید و دیگر رهبران نظر براش درست کرده بودن زمان حمله مغول خراب شد و تا اون موقع زیارتگاه اسماعیلیان نظاریه محسوب می‌شد. خیلی ممنون که این ویدیو رو تماشا کردید. اگر خوشتون اومد حتما لایک کنید، سابسکرایب کنید و کانال ما رو دنبال کنید. تا دیدار دیگر، بدرود.